वे अखियां नजर कोई आवे ना अखियां नजर कोई आवे ना अखियां तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां तू दिसदा باید واسه خاله چایی درست کنه. خود درست کن. مگه من مانعت شدم؟ تو برو بیرون تا درست کنه. اون وقت اگه نرم چی؟ منم هولت میدم و بیرونت میکنم. اگه میخواستی هول بدی پس چرا برگردوندی؟ واسه امتحانات آماده یاره؟ دو سه تا اشتباه داری. فقط یه بار بهم بگو تو منو دوست داری؟ نه خیر. تو چشام نگاه کن و بگو منو دوستم داری؟ نه. دروغ نگو گلی. راستشو بگو منو دوست داری؟ بیرو دستمو ول کن. ولم کن مگر من جیغ میزنم. من از کسی نمیترسم. جیغ بزن. فقط یه بار بهم راستشو بگو منو دوست داری مگه نه؟ بیرو دستم درد گرفت. بذار درد بگیره. تو با من چیکار کردی؟ قلبمو تیکه تیکه کردی و با خودت میگردونی. میلو الان یه نفر میاد دستمو ول کن. نمی‌کنم. به جون تو قسم میخورم تا ابد ولت نمی‌کنم. میلو دستشو ول کن. عشق تے آتش دو میں این برابر کیو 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 کیو. بس دیگه پسر از اینجا برو. تا وقتی نمردی من از اینجا نمیرم. کیو کیو بیا مرده. حالا از اینجا برو. از جلو چشام برو دیگه. کیو کیو کیو. امروزم تو رو بوسیده آره؟ برو بابا. ببین منو. تو هم به چه چیزا فکر میکنی؟ ندیدی چجوری جلوی خاله تحقیرم کرد ها؟ خب تقصیر تو چیه این وسط؟ داره از هم انتقام میگیره. انتقام روزایی که به خاطر من از خاله کتک میخورد. داره انتقام اون کتک رو ازم میگیره. اون کاری کرد که دیگه نمیتونیم بریم سر کلاس. حالا کجا درس بخونی؟ همونطوری ازم عشق میخواد که تو بچگی اسباب بازیامو ازم میخواست. گلی منو ببین. تو واقعا اونو دوست نداری؟ تو اونو دوست داری مگه نه؟ نه خیر. راستشو بگو. تو اونو دوست داری درسته؟ من از قیافشم متنفرم. اینجا چه خبره؟ این دختر واسه چی داره گریه میکنه؟ زنمو خاله مهرنگارینو دعوا کرده. امتحانشو بد داده. باشه دیگه تمومش کن. چشمات پف میکنه. دست و روتو بشور و حاضر شو. شب خواستگار میاد ببینتت. وای خدا این پسر دیوونم کرد با اسباب بازیش. میرو بفرما. همه چی تموم شد. هم درس و هم داستان عاشقانه. حالا واسه ازدواجت حاضر شو. عشق تے آتش دو میں این برابر ذرا عشق داتا چنگیرا عشق تے بفرمایید داخل. همه منتظر شما. بیا زندگی. بیا.
این که خیلی جذاب شده دختر. قبلا خیلی درب و داغون بود، الان از بیلو هم جذاب تر شده. اون بیلو عشقشو بفرست به درک. برو حاضر شو، آینده اصلیتون آصف سرگره. داری عروس طلا فروش میشی دختر، غرق طلا میشی. همه چی بد پیش میره. این بازار کار هم ثابت نیست. والا همه جا همین جوریه. از یه طرف هم این تظاهرات و تعطیلیا همه چیزو به هم ریخته. آره کاملا درست فرمودین. این از راهنمایی جناب شیخی که هنوز ضرر نکردی. گلسو از اونجا شروع کن. دخترم ماشاءالله داره لیسانسشو میگیره، شاگرد اول کلاسشم هست، ادبیاتشم خیلی خوبه، شعرم خیلی خوب میخونه. از هنراش نگم براتون، خیلی باهوشه. بیا بشین دخترم. بیلو دستمو ول کن. ول نمی‌کنم. بگو. گمش از اینجا. از اینجا برو. اینجوری نمیرم. انتقاممو میگیرم و میرم. برای چی صورتتو پوشوندی؟ تو رو خدا این چشمای خوشگل رو نگاه. چرا اینا رو میپوشونی ها؟ من یه دعای دیگه هم میخوام. برای تو میخوام. برای من چرا؟ چون که من میخوام تو بیایی به این خونه، اونم برای همیشه. داداش بلال، شما این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ دارم برمیگردم. برو بهش بگو دیگه نیازی نیست برای من دعا بیاری. ای بابا این نقابو بکش پایین. مگه تو چی داری که به جز تو نمیتونم کسی رو ببینم؟ فکر کنم واقعا دعا اثرشو گذاشته. باید یه دونه دیگه برات بیارم. اما اون وقتا دعا نبود. روزایی که اون پسری رو کتک میزدم که باهات دوست میشد. وقتایی که عمدن اذیتت میکردم تا تو عصبانی بشی و موهای منو بکشی. وقتایی که اسباب بازیتو میگرفتم و فرار میکردم تا تو با عصبانیت دنبال من بودی. من و مامان تو از اینجا فراریم داد. نمیذاشت تو رو ببینم. میدونی من بیشتر از مامانم دلتنگ تو بودم. تو خوابای من میومدی و مدام منو صدا میکردی. هر شب تو خوابم بودی. واقعا انتظار داری که من اینجا چیکار کنم؟
وقتی که پیش من نیستی، وقتی که من تنهام. بیلو به مامانت فکر کن. اون اذیت و من که میشه. اذیت میشم اونو چی کار کنم؟ بیلو ما نمیتونیم همو ببینیم. خدا میدونه که نمیتونیم ازدواج کنیم هر چقدرم که با ظاهر چرا موجه نمیشه؟ بیای. به من بگو چرا. خودت میدونی که چرا نمیشه. من بیلو، دارم از تو تلاش میپرسم، کن. فقط بهم بگو. منو دوست داری؟ یک کلام بگو آره یا نه. ما فقط باید کسی رو دوست داشته باشیم که باهاش ازدواج میکنیم. تو فقط یه بار بگو، بقیه‌شو بسپر به من. من به خاطر تو با هر کسی میجنگم. بیلو من عروسک نیستم که منو بدزدی و فرار کنی. نه، من تو رو از کسی نمیدزدم. خودم رو به مامان بابا تسلیم میکنم. درست مثل داداش هارونت غلامشون میشم. پیش اون شیختون و هر کسی که فکرشو میکنی سرخم میکنم. فقط یه بار بله رو بگو. دیشب باسم خواستگار اومد. فکر کنم تموم شد. همه خانواده قبولش دارن. تو چی؟ من چی بیلو؟ من با کسی ازدواج میکنم که مامان بابام تاییدش کنه. خب پس چرا منو اینجا نگه داشتی؟ بیلو مامانت چه گناهی کرده ها؟ اگه این بار تو بری اون واقعا میمیره. اگه اینجا بمونم من میمیرم. پس زودتر برو و بمیر. اون کجا رفت؟ تو 2 دقیقه فرستادیش دنبال نخود سیاه؟ اون رفت. چرا؟ چی شده؟ هیچی. اگه میخواست اینقدر زود بره چرا خرج منو زیاد کرد؟ پیتزای گرون واسه اون بیشور سفارش دادم. مگه قبلا به حرفم گوش داده که الان گوش بده؟ پس درسته، اگه میره بذار بره. به تو چه؟ خاله چی میشه ها؟ اون بدون پسرش میمیره. ببین، تو به فکر خودت باش. تو زنده میمونی یا نه؟ من باید به حرف مامانم گوش میدادم. بعد از اومدن بیلو نباید به اون خونه میرفتم. حالا تو به حرف من گوش کن. اون هیچ جایی نمیره. الکی داره تهدیدت میکنه ها؟ اگه واقعا رفت چی؟ خب؟ نمیدونم باید چی کار کنم. تو هم سهم پیتزاشو بخور. فقط همین کارو میتونی بکنی. باور کن. تو چقدر پول پیشته؟ 2000 که پول غذا شده و اگه 2-3 هزار دیگه هم پیشم مونده. آره منم حدوداً 3000 تا دارم. نکنه نقشه داری باهاش فرار کنی دختر؟ ببین منو، اگه میخوای این کار انجام بدی پس این پول واقعا خیلی کمه. با 5-6 هزار میشه یه هدیه خوب گرفت نه؟ میخوای بهش هدیه هم بدی؟ میریم پیش هاش خانم. ایمان داشتن از همه چی مهمتره. اگه ایمان داشته باشی خدا همیشه همراهت هست. سبحان الله، سبحان الله، بدون شک.
خب هارون، چی شده که آمدی؟ جناب شیخ، به دعای شما نیاز دارم. کارا خوب پیش میره؟ از برکت شما همه چی خوب پیش میره آقا. بعد از گذشتن نیمه ماه وقت خوبی واسه فروشه. هرچی میخواین بفروشین. اسم خدا رو بگیرین و بعد بفروشین. هرچی هم بفهمید شیخ. چیز دیگه هم هست؟ جناب شیخ، میخواستم یه استخاره بگیرین. اون دختر دایی بزرگم که هست واسش خواستگار اومده، پس اجازه شما رو میخواستیم. کی دنبال استخاره خودت میای هارون؟ جناب شیخ، هر وقت قسمتم باشه. اون زنا هستن که منتظر قسمتشونن. تو که ماشاءالله مردی هستی. جناب شیخ، شما دعا کنی من دستم بند بشه. خب از خودت بگو. اصلا از کسی خوشت اومده؟ نه خیلی جناب شیخ، اصلا فرصتش پیش نیومد. کارای خونه، کارای مغازه، کارای اهل محل و بعدش هم به زیارت شما میام و همه وقتمو تو درگاه شما میگذرونم. درسته، خداوند ازت راضی و خوشنود باشه، ولی داییت هم خیلی نگران ازدواج توه هارون. واقعا اینطوریه؟ آره، اون میگفت که دیگه الان وقت ازدواج هارون رسیده. این برا اون برا ببین، اگه کسی رو پسندیدی به هم خبر بده. حاج آقا، من هرچی شما بگید و قبول میکنم. شما هر کسی رو که برای من انتخاب کنین من چشم بسته اونو قبول میکنم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. خداوند تقدیرت خوب کنه. آمین آمین. پاشو برو. گلی، جلو رو تو ببین کی داره میاد. وای خدا. دیگه کارمون تمومه. شناختمون، اون ما رو شناخت. نه نشناخت. اگه از من چیزی بپرسه من واقعیت رو میگم. گفتم که رفت، آروم باش. بهت گفتم امروز نرو. امروز روز جمعه است، صداش هارون میاد اینجا. بهت گفته بودم نرو. الان چیو داری میبینی هان؟ یالا بریم. میگم بیا بریم دیگه. میخوای اون دوتا داییشم بیان اینجا ما رو بکشن؟ آره میخوای بابا منو بکشه، درسته؟ بیا از اینجا بریم. داری به چی فکر میکنی؟ بینو بره به جهنم، بمیره یا زنده بمونه به ما چه؟ بفرمایید داخل، حاج خانم منتظرتونه. نه ما یه روز دیگه میایم. لطفاً تشریف بیارید داخل. بله ما داریم میایم داخل. بیا دیگه. خیلی خوب. من خودم برای شیخ غذا درست میکنم. چند تا پرنده شکار کرده بود، دارم واسش دیزی درست میکنم. من فکر کردم تا بخواد کارم تموم بشه شما دوتا فرار میکنی. دوباره بی خبر اومدین نه؟ آشپزی میکنی؟ بله، بعضی وقتا آشپزی میکنم. خوبه. و تو هم یاد بگیر. این هنر در کنار درس خوندن خیلی برای دخترها مهمه. بالاخره قلب مردا تو شکمشونه نه؟ اگه همه این کارا رو خودت انجام ندی پس دست بختت خوشمزه نمیشه. اینو یادت باشه. حالا بگو
چی شده که اومدی؟ راستش اینو برای شما آوردیم. که اینطور پس اومدی اینو بیاری. بپرس، چی میخوای بپرسی؟ نترس دختر. راستش حاج خانم، اون دعا زیادی رو اون پسر اثر گذاشته. چرا؟ دیگه حتی از خونه بیرون نمیاد؟ نه خیر، شما گفته بودین که اگه دعا رو به اسم خودم بگیرم راستش اون از وقتی اومده گیر داده به من و حالا هم میخواد بازم مامانشو ول کنه و بره. چرا؟ چه جوری بگم؟ موضوع اینه که حاج خانوم پسر عاشق این شده حاج خانوم. خب از حاج خانوم که نمیشه چیزی رو پنهون کرد. واقعیت رو بهشون بگو دیگه، مگه نه حاج خانوم؟ حالا لطفا شما بگید من باید چی کار کنم؟ اول از همه جزئیاتش رو بهم بگو. شما که خودتون همه چی رو بهتر میدونین، من چی رو بهتون بگم؟ تو فکر کن من هیچی رو نمیدونم. شما فکر کنین اون پسر فقط به خاطر این از اونجا برگشته؟ روز اول همین که اومد دستشو گرفت و بعدش هم دستشو تو برو و واسه اینه شربت خنک بیار. حالا راحت حرف بزنی؟ من بیشتر از تو اون دختر رو دوست دارم. بیشتر از تو دلم براش تنگ شده، ولی چی کار میتونم بکنم؟ اینجا عشق معیار هیچ چیزی نیست. اگرم باشه بازم برای اونا فرقی نداره. ما همسایه دیوار به دیواریم، ولی دلامون خیلی از هم فاصله داره. قوم، دوستی، قبیله، تفاوت اعتقادات. اگه تو واقعا اونو دوست داری پس دیگه هیچ وقت بهش فکر نکن، چون اگه حتی فکرتم به اون خونه برسه واسه اون دختر خیلی بد میشه. من به این نتیجه رسیدم که از اینجا برم به یه جای دور. باشه، اما این دفعه دیگه تنها نمیری، چون منم باهات میام. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर میشه لطفا شما یه دعایی بدین که عشق اون تموم بشه؟ عشق که هدیه خداست.
دعا نمیتونه مانع اون بشه. و اگه عشق با دعا تموم میشد، پس همه پیوندا از بین میرفت. هیچ خونه ای نجات پیدا نمیکرد، چون اینجا مردم دنبال دعای نفرت هستن. برای تموم کردن عشق باید عمل داشته باشی. اگه اون عاشقت باشه، پس هیچ دعایی نمیتونه مانعش بشه. اونم به خاطر دعا عاشق تو نشده دخترم. ولی آخه اگه اون پسر بره، مامانش از دست میره. و تو هیچیت نمیشه. از من چیزی رو پنهون نکن. من همه چی رو میدونم. اول از ته دلت اومدی دعا بگیری، بعدش اومدی تشکر کنی و امروزم نگران جلو روم نشستی. عشق مثل این عطر میمونه، یه ذره بزنی کارت تمومه. ولی آخه ازدواج ما اصلا ممکن نیست. چرا؟ چون خانواده ما به غریبه ها دختر نمیدن. خانواده ما از مامانش خیلی متنفرن، حتی نمیذارن واسه درس خوندن بریم خونشون. مامان اون مثل مامان من نیست. اون نمازشو یه گوشه میخونه، بی سر و صدا صدقه میده. و به جای دعا گرفتن از یه روحانی، خودش جلوی خدای خودش دستشو دراز میکنه. و از همه مهمتر، بزرگترین عیبش اینه که از شوهرش طلاق گرفته. بگیر، اینو از طرف من نگه دار. اما خانم، ما اینو برای شما آورده بودی و منم دارم بهت میدم. حتما ازش خوشتون نیومده. نه خیر، من فقط همون چیزی رو هدیه میدم که برای خودم میپسندم. پس ما بریم حاج خانوم؟ آره، شما برید، منم برم به غذام سر بزنم. مینو، اما خانم که هیچی به ما ندادن. یه عطر به این خوبی داده، دیگه چی میخوای؟ بریم. رابه، دخترها هنوز نیومدن. از وقتی این پسرتون خونه اومده اینا همش دیر میان. 2-3 روزه که اصلا کلاس نمیرن. گفتن که انگار خاله کلاس رو تعطیل کرده، دیگه تو خونه درس میخونن. من که نگران مینو هستم. دیدی که چقدر این دختر سر به هواست. زنده داشت دیگه اینجوری هم نیست. تو خونه گلسوم هم رفتاری بچگانه ای داره. ای بابا، من که فرق نمیذارم بینشون. واسه من همون جور که گلسومه مینو هم هست، هر دوتاشون یکیه. اون به اشاره های گلسوم میرقصه، اون هر چی میگه اونم همون کارو میکنه. خدا نکنه فردا روزی اتفاقی بیفته، وگرنه چه گلسوم چه مینو
بدنامی دامن هممونو میگیره. باشه، بذارین مینو بیاد. من دیگه رفتنشو قدغن میکنم. اون دیگه با گلسوم از این خونه بیرون نمیره. وای چرا بهت بر میخوره؟ من که همچین حرفی نزدم. هر دوتاشون برام یکیان. نه خیر زنده داشت. فردا روز خدایی نکرده یه چیزی بشه، همه تقصیرها گردن دختر من میافته. سلام علیکم. علیک السلام. منم میخواستم بیام خونه شما. که اینطور امروز من اومدم. حلیم درست کرده بودم. دخترها خیلی دوست دارن. فکر کردم برای اونام بیارم. دخترها دوست دارن؟ مگه خودشون کجا؟ چرا؟ مگه خونه نیومدن؟ نه خیر. از خونه تو کی بیرون اومدن؟ آها حتما پشت بوم دارن کار میکنن، چون من آشپزخونه بودم داشتم حلیم درست میکردم. فکر کردم رفتن. مگه چه کاری بهشون سپردی؟ خب بهشون تکلیف درسی دادم خواهر. باشه تو بشین، من میرم صداشون بزنم. ای بابا نگران نباش، طاهر الان میان. من بهشون تکلیف درسی دادم. باور کن دارن اونو انجام میدن. خب همونو میخوام برم ببینم که اونجا درس میخونن یا کار دیگه ای میکنن. منظورت چیه؟ چه کار دیگه ای؟ آره بذارین ایشون برن، خودشون ببینن که اونا چی کار میکنن. شما دوتا به من اعتماد ندارین درسته؟ اگر اعتماد نداشتیم پس چرا خونه تو میفرستادیم؟ آره خب الان مشکل چیه؟ الان تو خونه شما یه پسر جوونم هست. منم می اومدم خونه شما برای قرآن خوندن پیش مادر شوهرت. اون زمان شوهرای شما هم همسن پسر من بودن. موضوع این نیست. موضوع اینه که مادر پدرت نگرانت نبودن، کلن آزادت گذاشته بودن، اما ما خیلی نگرانیم و به فکر دخترامون. تو اینجوری نگو طاهره. خودت تو خونه ما بزرگ شدی. مامان بابای من بیشتر از مامان بابای خودت دوست داشتن. دوست داشتن و نگران بودن خیلی با هم فرق داره. دوست داشتن آدمو خراب میکنه، ولی نگران بودن آدمو درست میکنه. اگه اونا نگران تو بودن امروز تنها نمیشدی. دیگه داری به هم بی احترامی میکنی. ببین من نگران آبروی خودم هستم. منم میخواستم آبروتون رو حفظ کنم، اما الان مجبور شدم که بگم دخترای شما خونه من نیستن. نه تنها امروز بلکه 3 روز خونه من نمیان. من خودم گفتم که نیان، اونم فقط به خاطر اینکه پسر جوونم برگشته خونه. اونا خونه شما نیستن؟ نه خیر. پس کجا رفتن؟ با مینو تماس گرفتی؟ آره ولی جواب نمیده. ببین چه آهنگی هم گذاشته. وایسن داداش، اول بذار پیداشن بعد به این چیزا گیر بده. مهرنگار ببین واقعیتو بگو که اون دوتا کجا؟ طاهره اگه به حرفم اعتماد نداری خودت برو خونمونو بگرد و ببین، اینجوری خیالتم راحت میشه. پس کجا رفتن؟ ممکنه رفته باشن دانشگاهشون، یا ممکنه با دوستاشون رفته باشن، یا اینکه توی محل خونه یکی دیگه رفته باشن. هر چیزی ممکنه. ولی اونا هیچ وقت بدون اطلاع از خونه جایی نمی رفتن. خب گفته بودن که میان خونه من، وگرنه شما بهشون اجازه نمیدادین که جای دیگه ای برن. آها، یعنی به بهونه خونه تو دخترها ممکنه بقیه جاها برن و بگردن؟ طاهره تو به دخترت نه، ولی به خودت شک داری، به خونه خودت. ببین مهرنگاه، اگه یه اتفاقی برای اونا بیفته من تو رو راحت نمیذارم. همینجا فرقشه طاهره، بین نگرانی تو و دوست داشتن من. اون مادرایی که با دختراشون دوست نیستن، پس دختراشون هم همینجوری بهشون دروغ میگن و از خونه میرن. این یعنی تو میدونی که اون دوتا دختر کجان و برای همینم داری بهمون دروغ میگی؟ نه خیر طاهره، من به خاطر اونا نه، بلکه به خاطر تو دروغ میگم که نکنه تو ایمان تو از دست بدی.
تو داری انتقام چی از من میگیری؟ من دارم واقعیت خودتو بهت میگم. همه یه روز وقتی اسم خدا رو ذکر میکنی حتی اندازه یه دونه یه تسبیح بهش اعتماد نداری، وگرنه الان داشتی دعا میکردی نه اینکه واویلا کنی. این تسبیح رو دور بنداز و بهش اعتماد داشته باش. به خدا قسم دخترای تو صحیح و سلامت خونه میان. منم به همین اعتماد همیشه منتظر بودم و اون دوباره پسرمو به هم برگردوند. شما کجا بودین؟ دارم میپرسم، دروغ گفتین. کجا رفته بودین؟ خونه جناب شیخ. بسم الله الرحمن الرحیم. چطور شده؟ خوبه؟ خوشمزه است؟ یه خورده سوخته بود. حتما با یه سوختگی داره نه؟ نه، کاملا خوبه. راستش من سرگرم حرف شدم. دخترها بازم اومده بودن. اون دوتا داداش رنگرز که هستن، دخترای اونا بود. دیگه با اونا سرگرم شدم. یه دخترشون قرار ازدواج کنه. میخوان من استخارشون رو بگیرم. گلسو؟ حبیب الله اون یکی دیگر رو دوست داره. چیه بگو؟ این ظرفای خاله است، ببرم خونش؟ تو چرا میبری؟ هارون میاد میبره. مامان باید یه تشکری هم بکنم دیگه. لازم نیست اونجا بری. باشه پس از دم در میدم و زود برمیگردم. باشه گفتم که نمیخواد بری، حتی نزدیک درشم نمیشی. از زنمود بپرس که اون چقدر به من بی احترامی کرد. مامان شما با زنمو هم دعوا میکنی ولی هیچ وقت از حرف زدن با اون منعمون نکردی. با رابعه که نسبت دارین. منم با اون نسبت دارم. اون برام مثل مادره. هارون بیا این ظرفای مهرنگار رو ببر خونهشون. هزینه کلاساش هم حساب کن. واقعا که مامان حداقل همون یه ماهو پرداخت کنید. خب همون 26 روز رو پرداخت میکنم دیگه. این کاری که الان شما میکنین کار خیلی زشت و ناپسندیه. برو بابا به کارت برس، دخالت نکن. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.